پشتکار شما، همت شما، مدیریت شما زبان زد هست در تمام دنیا و ما به عنوان کشور دوست این رو درک میکنیم و از شما هم خواهش میکنیم که صبور باشید، حتما پیروز خواهید شد. ووهان جایو، جونگوان جایو. انتقاد از چین برای پنهانکاری در مورد شیوع ویروس جدید کرونا. ایران اما میگوید در کنار دولت و مردم چین ایستاده. ویروس خطرناک از کجا آمد و به کجا می رود؟ این سوالمان از یک استاد علوم سلولی و یک اقلیم شناس است. همچنین در برنامه امشب تغییر رویه ایران در همکاری با اوکراین بر سر جعبه سیاه هواپیما. آیا تهران از افشای چیزی هراس دارد؟ با کسی گفتگو خواهیم کرد که همسرش را در پرواز هواپیمای اوکراینی از دست داد. هرج و مرج در انتخابات مقدماتی دموکرات‌های آمریکا به دلیل مشکلات فنی. تکلیف ایالت آیووا هنوز مشخص نیست. و مهمان کشی در میانکاله. قاتل هزاران پرنده مهاجر در تالاب کیست؟ شصت دقیقه زنده از بی بی سی در لندن. سلام، شبتون بخیر. نام ویروس کرونا حالا با ترس گره خورده. ویروسی که شهر ووهان چین را به شهر اشباح تبدیل کرده، هر چند روز یک بار پایش به شهر و کشوری تازه میرسد. حالا بیش از 20 کشور موارد ابتلا را گزارش کردند. شمار مبتلایان به هزاران نفر و قربانیان به بیش از 400 نفر رسیده. نگرانی ایرانیان زمانی بیشتر شد که ویروس به همسایگی رسید و پروازهای رفت و برگشت به چین قطع نشد. هرچند حالا گفته میشود که پروازها محدود شدند، دانشجویان ایرانی از چین باز می‌گردند و به قرنطینه می‌روند. اما نگرانی‌ها کم نشده و بازار شایعه داغ است. اما کرونا، این دشمن تازه انسان، چگونه متولد شد؟ از آن چه می‌دانیم و چقدر امیدواریم که واکسن و پیشگیری به کمک انسان بیاید؟ در این مورد حرف خواهیم زد، اما اول گزارشی ببینیم از فؤاد مسیحا. ووهان، شهری که این روزها در سکوتی مطلق سر و صدای بسیاری در جهان به راه انداخته. سکوت این خیابان‌ها را گاهی عبور آمبولانسی می‌شکند، اما تمام مسیر چنان خلوت است که حتی نیازی به روشن کردن آژیر هم نیست. ویروس کرونا مردم ووهان را یا خانه نشین کرده یا راهی بیمارستان. شمار مبتلایان به ویروس کرونا در چین امروز از مرز 20,000 نفر گذشت. مواردی از ابتلا به ویروس کرونا در 23 کشور دیگر هم ثبت شده. با این حال سازمان بهداشت جهانی امروز اعلام کرد که این ویروس هنوز به مرحله همه‌گیری جهانی نرسیده. اما به نظر می‌رسد این اعلام چیزی از نگرانی جهانیان کم نمی‌کند. کشورهای زیادی درهایشان را به روی مسافران چینی بستند. ده‌ها کشور هم در حال بازگرداندن شهروندانشان از چین هستند. در تهران امروز دو هواپیمای شرکت ماهان به چین رفتند تا دانشجویان ایرانی را به خانه‌شان برگردانند. سلام، مسعود هستم از ایرانیه ساکن ووهان. ما امروز پرواز داریم به سمت ایران. هممون از گیتا رد شدیم، چک‌اینا انجام شد، خدا رو شکر و خوشبختانه هیچکی هیچ مشکل پزشکی نداشته و الان هم همگی اینجا هستیم، منتظریم که سوار هواپیما بشیم و به یاری خدا حاضر بشیم برای ایران. پیشتر گزارش‌های منتشر شده بود حاکی از ادامه پروازهای هواپیماهای مسافربری میان ایران و چین، اما امروز دبیر انجمن هواپیمایی ایران از لغو تمام این پروازها خبر داد. خبرگزاری ایسنا هم ویدیویی منتشر کرده که ظاهراً امروز از داخل هواپیمای ماهان در مسیر شانگهای به تهران گرفته شده. ماهان به مقصد تهران از شانگهای، در حال حاضر هیچ چینی تو پرواز نیستش و هواپیما تقریبا خالیه. اما در میانه تنش‌های جهانی و رقابت‌های منطقه‌ای، پای ویروس کرونا به سیاست هم باز شده. با جدال لفظی میان آمریکا و چین، ایران هم همانطور که انتظار می‌رفت در کنار چین ایستاده. پشتکار شما، همت شما، مدیریت شما
زبان زد هست در تمام دنیا. این ویدیو عباس موسوی سخنگوی وزارت خارجه ایران که در پایانش به زبان چینی میگوید طاقت بیار ووهان. اتران پیروز خواهید شد. ووهان جایو جنگوا جایو. و این هم توییت امروز جواد ظریف وزیر خارجه ایران به زبان چینی. در صحبت تلفنی با دوست خوبم وزیر خارجه چین از تلاش‌های موفق آنها برای مقابله با این اپیدمی قدردانی کردم. آنها نه تنها جلوی بدتر شدن وضعیت را در چین گرفتند، بلکه از گسترش بیماری به خارج از این کشور هم جلوگیری کردند. موضع آمریکا را در این باره محکوم می‌کنیم. اقدامات چین در برابر این بیماری به صورت واضح مسئولانه تر و موفق تر از اقدامات آمریکا در برابر آنفلانزای H1N1 در سال 2009 بوده. ایران همیشه و همه جا کنار چین می ایستد. در دنیا همیشه سوژه‌ای برای بحث و جدل‌های سیاسی هست، اما اینجا در این شهر چیزی هست که مهمتر از هر بحث دیگری است. اینکه ویروس کرونا هر چه زودتر از پا بیفتد و مردم دوباره به خیابان‌ها بیایند و اینکه ووهان تا آن روز بتواند طاقت بیاورد. فؤاد مسیحا، بی بی سی. استرگیوس موسکوس، استاد علوم سلولی و مولکولی دپارتمان علوم کاربردی دانشگاه نورثامبریا از نیوکاسل بریتانیا با ماست. آقای موسکوس، در وهله اول اگر که میشه توضیح بدید که راه‌های انتقال ویروس کرونا چیه دقیقاً؟ اطلاعاتی که وجود داره، این ویروس از طریق در واقع تماس پوست به پوست و تماس سطحی میتونه انتقال پیدا بکنه. آیا استفاده از ماسک برای پیشگیری کافیه؟ اگر شما آنفلانزا داشته باشین یا چیز شبیه این کرونا، ممکنه از استفاده از ماسک باعث بشه که دیگران از شما این ویروس رو نگیرن. ولی اگه فکر میکنید که استفاده از ماسک باعث میشه که شما این ویروس رو از دیگران نگیرید، کاملا اشتباه میکنید. اگر اینطوری بود، اون وقت در بیمارستان‌هایی که برای درمان این ویروس استفاده میکنن، اون وقت اونها از لباس‌های کامل استفاده نمیکنن. در حال حاضر ماسکایی که روی صورت میذارن فقط احساس بهتری میده به اون آدم‌ها، به هیچ عنوان جلوگیری نخواهد کرد از انتقال ویروس. راه دیگه‌ای برای جلوگیری از انتقال ویروس وجود داره؟ ویروس های تنفسی خیلی سخت است جلوگیری از انتقالشون. اونها مدت طولانی خارج از بدن ما میتونن زنده بمونن، خیلی به راحتی میتونن از فاصله حدود 1 متری افراد منتقل بشن. و تا اینجا میدونیم که مثلا با آنفلانزا شما 1-2 روز حالتون خوبه قبل از اینکه این علائم بیماری ظهور بکنه، ولی تا اونجایی که میدونیم در مورد کرونا اینطور نیست. در آلمان گزارشی داده شده که در یک بیمار شرایط بسیار خطرناکی رو خیلی سریع ایجاد کرده. بنابراین در حال حاضر نمیدونیم که اگر این ویروس گسترده تر بشه، اون وقت چه خطرات بزرگتری رو ممکنه ایجاد بکنه. بسیاری از علائم بیماری شبیه به سرماخوردگی و آنفولانزا است. افراد دنبال چه نشانه‌هایی به غیر از سرفه و تب باید باشند برای اینکه احساس بکنند که لازمه به بیمارستان مراجعه کنند؟ فکر میکنم اولین چیزی که باید افراد در نظر بگیرن اینه که آیا خودشون در چین بودن در 14 روز گذشته یا در تماس مستقیم بودن با کسی که در 14 روز گذشته به چین سفر کرده باشه. این از علائم نیست، ولی فهمیدن این که ریسکایی که وجود داره چی هست. اگر اینطور نیست، اون وقت احتمال اینکه کرونا ویروس باشه آنچه که در شما اتفاق میفته خیلی کم هست. اما جلوتر که بریم، این ویروس
در بین 50% افرادی که اون رو میگیرن این است که علائم بسیار شدیدی به وجود میاره که شما اصلا راهی غیر از تماس با آمبولانس پیدا نمی کنید و احتمالاً اولی علائمش این است که خیلی نفس کشیدن در اون سخت میشه. بسیار از افرادی هم هستن که علائمشون به این شدت نیست، بنابراین باید متوجه بشیم که این بیماری یک مشکلی است که در 50% بیماران شرایط بسیار سختی رو ایجاد میکنه. در شرایط عادی تعداد بسیار کمی از افرادی که مثلا آنفلانزا بگیرن نیاز پیدا میکنن که به بیمارستان ها مراجعه بکنن، ولی در این مورد تعداد بسیار بالاتر هست. آقای موسکوس، بسیاری از کسانی که کشته شدن جانشون رو از دست دادن گفته میشه افراد مسن‌تر هستند که میزان آسیب دیدگیشون بیشتره. آیا جوانان هم به همون میزان باید نگران این ویروس باشن؟ اطلاعاتی که در حال حاضر هست نشان میده که افرادی که در واقع کشته شدن در اثر بیماری کسایی بودن که شرایط پیشینی هم داشتن، اونها علائم یا شرایط مثلا قلبی خاصی داشتن و این باعث شده که جانشون رو از دست بدن. بنابراین افراد جوان هم باید نگران باشند. اگر بیماری دیگری دارن مثلا سرطان خون یا دارن در واقع شیمی درمانی انجام میدن یا در بیماری های دیگری دارن که ممکن هست این رو بدتر بکن شرایطشون رو، اینا کسانی هستن که بیشترین خطر متوجهشون هست. اما در بقیه افراد به همون اندازه‌ای که آنفلانزا ممکنه جان آنها رو تهدید بکنه، این ویروس هم میتونه جان آنها رو تهدید کنه. هر چند سال یک بار یک ویروس اینچنینی توجه رسانه ها رو به خودش جلب میکنه، مثل آنفولانزای مرغی، آنفولانزای خوکی، جنون گاوی، بیماری سارس و بسیاری از اونها بعد از مدتی در واقع فروکش میکنه. آیا احتمال هستش که این هم شبیه همون ویروس ها باشه؟ خیلی غیر ممکنه که بتونیم پیش بینی بکنیم. ویروس های تنفسی خیلی میتونن خطرناک باشن، مثلا آنفلانزای اسپانیایی همه گیر جهانی شد و تعداد زیادی رو باعث شد کشته بشن. 1980 در شرایط بسیار متفاوت اون اتفاق نیفتاد، اما خیلی سخته که پیش بینی بکنیم که چقدر پیشرفت خواهد کرد. اما به نظر میرسه که احتمال انتقال خیلی کمتر از آنفلانزای اسپانیایی باشه. آیا از بین میره؟ نمیتونم در حال حاضر بگم. شاید کسانی که در نزدیکتر دارن با این ویروس کار میکنن بتونن اطلاعات بیشتری به شما بدن. آیا میشه امیدوار بود که به زودی واکسنی برای این ویروس کشف بشه؟ فکرم خیلی باید خوشحال باشیم که در حال حاضر دولت‌ها دارن میلیون‌ها پوند خرج می‌کنن برای پیدا کردن ویروسی در مورد این ویروس. اگر این کار ادامه پیدا بکنه و سرمایه‌گذاری ادامه پیدا کنه، فکر می‌کنم این اتفاق می‌افته، به خصوص اگر این ویروس از بین نره. اون وقت باعث خواهد شد که همه تمرکز روی تولید این ویروس واکسن پیش بره و فکر می‌کنم که میشه امیدوار بود، ولی در این حال باید یه مقداری مراقب باشیم در مورد اون چیزی که میگیم، برای اینکه ویروس های زیادی هستن که ما در مورد اونها واکسین های داریم، ولی مثلا ویروس مسائل دیگه هم هستن مثل ایدز که دهها گذشته و ما هنوز نتونستیم در موردشون واکسنی رو به وجود بیاریم و ممکنه که هیچ وقت نتونیم در مورد این هم واکسنی به وجود بیاد. بله، باید تلاش بکنیم واکسن رو ایجاد بکنیم و باید تست های کلینیکال انجام بشه که بتونیم به نتیجه درستی برسیم، تست بکنیم افراد رو، تعداد زیادی رو تست بکنیم که این ویروس رو دارن. در حال حاضر این شرایط مورد نظر شاید در همه جای دنیا نباشه برای اینکه بتونن سرمایه گذاری بکنن برای رسیدن به واکسن. در نهایت منشأ این ویروس درباره شایعات زیادی منتشر شده، از جمله عده گفتند که به دلیل خوردن حیوانات وحشی در چین این ویروس منتقل شده. مشخص هست که این ویروس دقیقاً از کجا آمده؟
من به صورت مستقیم در این مورد کار نکردم، اما من هم دارم به شدت دنبال میکنم کارهایی رو که همکارانم در دنیا دارن انجام میدن. شواهد بسیار زیادی وجود داره که نشان میده این ویروس از خفاش ها منتقل شده. این الان در حال حاضر یک اجماع جهانی در موردش وجود داره. برای اینکه ببینیم چه اتفاقی افتاده، شما میتونید انگشت رو روی هر حیوانی بگذارید یا مسئله دیگه‌ای، ولی خیلی دقیق نیست در حال حاضر این نتیجه گیریه که شده. اما اون افرادی که این ویروس رو گرفتن، اکثر اونها در یک بازار غذا بودن که اونجا حیواناتی وجود داشته و در نهایت میشه چنین نتیجه گیری رو کرد. و در همون حال که میدونید سارس هم از یک در واقع جای مشابهی بیرون اومد و حیوانات وحشی که میتونن اینها رو منتقل بکنن. ابولا هم در آفریقا مورد مشابهی داشت. بنابراین اصلا غیر ممکن نیست که از طریق حیوانات وحشی منتقل شده باشه به انسان ها. متشکر از شما استرگیوس موسکوس، استاد علوم سلولی و مولکولی با ما. ما ناصر کرمی اقلیم شناس از شهر ترندهایم نروژ با ماست. آقای کرمی، بسیاری از فعالان اجتماعی چین خواستار ممنوعیت همیشگی فروش حیوانات وحشی در این کشور شدند. فکر میکنید که آیا این راه حلیه؟ قطعا یک راه حلیه و قطعا حالا باید فشار جهانی بیاد به چین که این رو ادامه بده. سالها پیش از استیفن هاکینگ پرسیده بودند که چه چیزی ممکنه باعث نابودی حیات بشه به طور کلی در جهان، چون یک جهان پهناوریه که هرچی گشتن تا 4 میلیارد سال نوری اونورتر فقط تو کره زمین حیات وجود داره. اون 10 تا گزینه به اصطلاح احتمال رو میگه، میگه خطرناکترینش و محتملترینش اینه که یک ویروسی از کنترل خارج بشه و حیات رو نابود کنه و قبل از اینکه ما بتونیم راه درمان رو پیدا کنیم، مثلا اون ویروس بتونه مثل درست مثل فیلم‌های آخر زمانی که هالیوود میسازه، این رو استیفن هاکینگ میده. الان بود توی گزارش شما هم چندین بار داره پشت سر همین رخ میده، مثلا بحث سارس بوده یا بحث قبل‌تر بوده یا الان هم که بحث کرونا است. مهمترین دلیل تو اینها، ما اغلب ممکن میگیم که یک بیماری ناشناخته یا یک ویروس جدید، به مواد شیمیایی جدید فکر میکنیم، یعنی آن چیزی که از طریق به اصطلاح بالا توی آزمایشگاه شیمی یا کارخونه یا اینها وارد میشه. اما هر چیزی که از یک اکوسیستمی که جدا از اکوسیستم زندگی انسانه وارد زندگی انسان بشه، به عنوان خوراک یا به عنوان چیزی که تماس برقرار میکنه، میتونه اون تهدید و اون خطر باشه. نکته‌ای که در مورد طرز چینی ها وجود داره، اونها یک موجودات حیات وحشی رو که متعلقند به اکوسیستم کاملا جدایی میارن توی اکوسیستم انسان مورد مصرف قرار میدن و خب این سازگار نیست با انسان و به همین صورت میبینیم میتونه به یک تهدید بزرگ روبرو بشه. من فکر میکنم فقط بحث ممنوعیت به اصطلاح حیات فروش حیوانات وحشی کافی نیست. اساسا چینی ها باید در اون شیوه تغذیه سنتیشون تجدید نظر بکنن. مسئله ولی فقط نمیتونه به چینی ها محدود بشه آقای کرمی. فرضاً آنفولانزای مرغی یا فرضاً جنون گاوی، اینها در حیوانات غیر وحشی بود که در بسیاری از کشورها هم استفاده میشه. خب ما همه انواع بیماری های همه‌گیر داریم، یعنی بشر هم خیلی تجربه داره در مورد بیماری های همه‌گیر. اما این نوع بیماری ها، یعنی مثلا همین مورد سارس، این مورد کرونا، یک موردی است که مشخصا از دخالت دادن یک زیستمند دیگری در اکوسیستم انسان رخ میده و این میتونه خب خطرات بیشتری داشته باشه، چون بشر اساسا در مقابل این آمادگیش کمتره. کما اینکه شما میبینید الان چند روز گذشته اولین نزدیکترین احتمالی که وجود داره که واکسن این به بازار بیاد 4 ماه دیگه است. من اگه اشتباه نکنم یک دانشگاهی در آلمان مدعی این شده، بقیه 6 ماه و 8 ماه میگن حتی اینا، به خاطر پیچیده بودن این ماجرا و به خاطر این همین غریب بودنش. ولی خب چرا همین استدلال رو نمیشه در واقع تعمیم داد به دیگر حیوانات؟ فرضاً طرفداران گیاهخواری و منتقدان گوشتخواری معتقدند که اساساً خوردن حیوانات دیگه مضر برای انسان و امکان بیماری‌های مشابه درش هست.
خب حالا این که انسان یا خاره گوش خاره همه چیز خاره باید گوش بخوره نخوره، من بحث بالا پیچیده تخصص منم نیست حقیقتا که پا به فشارم بر این که نه انسان یک وجود همه چیز خاره نمیتونه اصلا فقط گیاهخوار باشه، فقط گیاهخواری یا مثلا به نفع محیط زیست یا به ضرر محیط زیست این بحث دیگریه. ما داریم ما یک به عنوان یک زیست من انسان اکوسیستم خودشو داره، یعنی در یک شرایط خاص زیستی با یک موجوداتی کاملا سازگار، مثلا سگ با اکوسیستم انسان سازگار، گوسفند سازگار، گاو سازگار، اینا موجوداتیه که توی این اکوسیستم ما باش کنار اومدیم و باش داریم زندگی میکنیم. اما اینکه شما یک خفاش رو، اون هم در حالا خفاش هم گونه‌های مختلف داره، یعنی خوردن خفاش منحصر به چی نیست، آسیای جنوب شرقی هست، بخشی از آفریقا هست اینا، اما شما یک خفاشی رو که اصلا متعلق به حیات وحش خونخوار با یک اکوسیستم کاملا متفاوت این رو میاد میخورید، این نکته اینه که ما آمادگی و انطباقی برای اون نداریم، یعنی زیستن طولانی ما چند هزار ساله با کنار سگ‌ها زندگی میکنیم، این باعث میشه که ما در مقابل ویروسایی که از سگ به ما منتقل میشه تقریبا مقاوم شدیم، میتونیم خودمون رو باش انطباق بدیم، ولی خفاش یک موضوع کاملا متفاوتیه. بحثی که عده‌ای را مطرح میکنن بحث امنیت غذایی انسان، واقعیت این که جمعیت جهان به یه حدی رسیده که برای تأمین پروتئین مورد نیازش باید به دنبال راه‌های دیگه‌ای باشه، به همین دلیل هم عده‌ای معتقدن که ما اساساً باید به سمت خوردن حشرات بعضن رو بیاریم برای تأمین پروتئینمون. ببینید این بحث بله گفته شده که مثلا همچنان که ما پرورش رو نمیدونم گاو گوسفند اینها داریم، شاید مثلا بریم به سمت پرورش حشرات گونه‌های دیگری که خودشون مصرفشون کمتر بشه ولی بتونن منبع پروتئین به اصطلاح بهتری بشن، چرا ما نریم به سمت این تجربه ها؟ اینها بارها گفته شده، اما باز من تاکید میکنم ببینید چین الان به طور کلی از یک تهدید برای محیط زیست جهان شمرده میشه، این رو من نمیخوام یک شکل منفی بگم، به هر حال کشوریست با 1,200,000,000 جمعیت، مثلا رشد شتابناک این کشور چین روی تاثیرش روی تغییر اقلیم، روی افزایش سرانه مصرف کربن توسط بشر، اینها اینا یه بحثیه. بعد اینکه چین برای تغذیه یکی این بحثای حالا اصطلاح این تغذیه سنتی چینی ها که بخشش اساسا غیر انسانیه، مثلا زنده پزی، اینکه موجود زنده رو میخورن، موجود زنده رو آب پز میکنن، اینها به جای خود. بخش دیگری از ماجرا اینه که در آزمایشگاه گفته میشه میرن به سمت اینکه مثلا تخم مرغ مصنوعی بسازن، برنج مصنوعی بسازن، گندم مصنوعی تولید کنن، اینکه ته این ماجرا چی میشه و چقدر ممکنه همون چیزی که برمیگردم به اون صحبت استیفن هاوکینگ، چیزی که ما براش آمادگی نداریم و بتونه بر ما غلبه بکنه، این نگرانی قطعا وجود داره. متشکرم از شما ناصر کرمی اقلیم شناس. نزدیک به یک ماه از سرنگون شدن هواپیمایی مسافربری اوکراین با شلیک خودی سپاه پاسداران می‌گذرد. حمله‌ای که به کشته شدن 176 سرنشین از جمله چند کودک منجر شد. فرمانده هوافضای سپاه بابت این اشتباه آرزوی مرگ کرد، اما نه کسی استعفا کرد، نه رهبر ایران فرمانده کل قوا از این بابت عذرخواهی کرد، نه مسببان به مردم معرفی شدند و نه مقامی از سمتش استعفا کرد. سیاست پنهانکاری و عدم صداقت و تهدید حکومت ادامه پیدا کرد. مقام‌های ایران اگرچه بعد از 3 روز دروغ‌گویی و پنهانکاری بالاخره مسئولیت این حادثه را پذیرفتند، اما هنوز بسیاری از سوالات را بی پاسخ گذاشتند. ایران با وجود اینکه تکنولوژی خواندن محتویات جعبه سیاه را ندارد، آن را تحویل نمی‌دهد. چرا؟ گزارش ببینیم از محمد امینی. این لحظات هدف گرفتن یک هواپیمای مسافربری با 176 سرنشین یک طرف، رفتار حکومت ایران در نحوه رسیدگی به بعد از سقوط یک طرف دیگر. همانطور که 3 روز طول کشید تا فرمانده نیروی هوافضای سپاه بیاید و بگوید که زدن هواپیما کار خود سپاه بوده، ارسال یا عدم ارسال جعبه های سیاه هواپیما برای بررسی کارشناسی هم فراز و نشیب عجیبی را طی کرده. حدود 2 هفته بعد از سقوط پرواز 752، حسن رضایی مدیر کل بررسی سوانح سازمان هواپیمایی کشوری گفت پس از برگزاری جلسات متعدد با تیم کارشناسی اوکراینی، آنها درخواست کردند که جعبه سیاه به اوکراین منتقل شود و بنابراین جعبه های سیاه در ایران خوانده نمی شوند. به فاصله 3 یا 4 روز مسیر عوض شد. محمد اسلامی وزیر راه و شهرسازی ایران گفت جعبه سیاه هواپیمای سرنگون شده اوکراینی به عنوان یکی از اجزای اصلی مربوط به تحقیقات این سانحه در ایران بررسی خواهد شد.
گفته آقای اسلامی ایران در حال آماده سازی سخت افزار و نرم افزار لازم برای این کار است. او توضیح نداد که این آماده سازی چگونه و در چه زمانی انجام می شود و یا چرا باید انجام شود. این در حالی بود که گزارش رسمی دفتر بررسی سوانح در ایران به صراحت می گفت که در قضیه دستگاه‌های ضبط مکالمات و جزئیات پرواز یا همان جعبه‌های سیاه امکان خانش آنها در ایران وجود ندارد و در مذاکرات با طرف اوکراینی قرار شده که آنها به خارج ارسال شوند. بر اساس کنوانسیون هواپیمایی بین‌المللی تحویل گرفتن جعبه های سیاه نه فقط حق ماست بلکه وظیفه کشوری است که این فاجعه در آن اتفاق افتاده تا تحقیقات رو شروع کنه. اگر این کشور امکانات فنی لازم رو نداره، وظیفه‌شه که از بقیه کشورها کمک بخواد. ما به عنوان کشوری که بیشترین ضربه رو از این فاجعه خورده، می‌خوایم که جعبه های سیاه به ما تحویل داده بشن. هر چی باشه، این جعبه ها به یک شرکت اوکراینی تعلق دارن. از دیروز هم که این سند یعنی مکالمات برج مراقبت فرودگاه با یک هواپیمای ایرانی در هنگام پرتاب موشک به سوی هواپیمای اوکراینی در همه جا پخش شد، طرف ایرانی با عصبانیت از قطع همکاری‌های تحقیقاتی با اوکراین خبر داد. همه اینها باعث یک سری سوالات شده. اصولاً چرا ایران تصمیم گرفته که در حفظ جعبه‌های سیاه هواپیمایی که خودش سرنگون کرده اصرار کند و این اصرار چه فایده‌ای دارد؟ چه اثری روی وجهه ایران می‌گذارد و استمرار این وضع چقدر به ایران ضرر خواهد زد؟ چون دیدیم که این سقوط از کاهش تردد هواپیماهای عبوری از فضای ایران و درآمدهای ناشی از آن تا میزبانی مسابقات فوتبال به ایران ضربه زد. محمد امینی، بی بی سی. جف وایز، خبرنگار حوزه هوانوردی و نویسنده کتاب ناپدید شدن MH370 از شهر نیویورک با ماست. آقای وایز، شما فکر میکنید که ایران نگران چیه؟ چه چیزی ممکنه در جعبه سیاه وجود داشته باشه که ایران تلاش کنه پنهان کنه؟ در حال حاضر فکر نمی کنم چیز زیادی باشه. فکر می کنم این مفهوم، این شرایط وجود داره که شرایط به بدترین حالت برای ایران هست. الان من نمی دونم که چطور ممکنه که جعبه های سیاه شرایط رو برای ایران بدتر بکنه. چقدر معموله که کشوری که تکنولوژی تخلیه محتویات جعبه سیاه رو نداره حاضر به تحویل دادن اون نشه؟ این یه چیز نامعموله. شرایط اینطوری که اکثر کشورها در واقع اطلاعات تکنیکی لازم رو برای اینکه بتونن جعبه سیاه رو بخونن ندارن. به خاطر داشته باشید که این در واقع اطلاعاتی که روی این بلک باکس هست خیلی مهمه و به هیچ عنوان نمیخواید اونا رو آسیب بهشون بزنید که پاک بشه، برای اینکه این اون تنها جاییه که ما اطلاعات رو درون داریم. خیلی باید با دقت بررسی بشه، باید به کشورهایی داده بشه که اطلاعاتش رو دارن. آمریکایی ها دارن، اروپایی ها دارن و باید به یکی از این دو طرف در نهایت داده بشه برای اینکه خوانده بشه. آقای وایز، چقدر معموله که محل سقوط رو به سرعت پاکسازی بکنه کشوری؟ اون مسئله خیلی عجیب بود و صادقانه بخوام بگم همون زمان باعث شد که همه شک بکنن، شک به این که اونها دارن تلاش میکنن چیزی رو پنهان بکنن یا اینکه پاک بکنن هر گونه شواهدی که اونجا وجود داشته باشه. قبلا اینطور نیست که قبلا اتفاق نیفتاده باشه. MH17 هم که توسط روس‌ها در اوکراین در 2014 انداخته شد، اونها هم به نوعی بازی کردن با جای کسانه اتفاق افتاده، ولی اصلا شباهتی به اون کاری که ایرانی‌ها کردن نداشت. شما آقای وایز صحبت کردید، یعنی جزو روزنامه نگارانی بودید که معتقد بودید که احتمال داره که بر اثر یک تصادف این هواپیما سقوط کرده باشه. مقاله نوشتید در این رابطه. توضیحات ایران تا اینجا برای شما قانع کننده بوده؟ اون مقاله‌ای که من اولین مقاله‌ای که نوشتم
داشتم دو تا تئوری رو اونجا بررسی می‌کردم در ابتدا. روز اولی که این سانحه اتفاق افتاده بود گفته میشد که نقص فنی بوده و در همون زمان بسیاری از کارشناسان اون رو فکر میکردن که واقعه، و در این حال در اینترنت آیاتی داشت پخش میشد که این هواپیما با موشک زده شده باشه. من در اون زمان گفتم که گرچه که این سناریوی دوم خیلی عجیب و غریب به نظر میرسه، ولی شواهد بهتر نشون میده که این مسئله، و در نهایت هم مشخص شد که اون قضیه بوده. متشکرم. جف وایز، خبرنگار حوزه هوانوردی. و اما جواد سلیمانی، همسر الناز نبیعی، از جان باختگان هواپیمای سرنگون شده اوکراینی از ادمونتون کانادا با ماست. آقای سلیمانی، تسلیت میگم درگذشت همسرتون رو در این حادثه. در وهله اول به ما بگید که شما کجا بودید، چطور با خبر شدید از این حادثه؟ سلام عرض میکنم خدمت شما، همه بینندگان بی بی سی فارسی. من یه نکته بگم، هیچ رسانه داخل ایران با من حاضر به مصاحبه نشد و ممنون از بی بی سی فارسی بابت این وقتی که در اختیار من گذاشت. من ادمونتون بودم و در دانشگاه بودم، در کنار یکی از دوستانم که روی لپتاپ در واقع دوستم از این قضیه متوجه شدم و بلافاصله خودم رو به ایران رسوندم. و کی متوجه شدید که این در واقع نقص فنی نبوده و در واقع مقصر سپاه پاسداران بوده؟ ما تو پروازی که در واقع از فرانکفورت به تهران داشتیم، در واقع فکر می‌کنم نزدیکی های مرز ایران بود که پرواز برگشت به سمت فرانکفورت و اون موقع متوجه شدیم که حمله موشکی سپاه بوده. ببین، حالا بحث فقط بحث حمله موشکی سپاه به پرواز نیست. بخوایم از ابعاد مختلف قضیه رو بررسی کنیم، اینا قبل از اینکه در واقع به این هواپیما حمله کنن به آمریکا حمله کرده بودن. این سامانه موشکی رو حالا خودشون میگن روز قبلش اونجا گذاشته بودن، پایگاه موشکی کنار فرودگاه بین‌المللی داشتن و حالا خودشون هم میگن که یه سری جنگنده‌های آمریکایی هم بلند شده بودن که حالا به سمت ایران احتمالاً حمله کنن. خب اینا شرایطو میدونستن و طبق همه کنوانسیون‌های بین‌المللی که حالا خود ایران هم عضوه، باید پرواز مسافربری رو متوقف می‌کردن و این کارو نکردن. و سوالی که مطرح است، چرا این کارو نکردن؟ آیا می‌خواستن سپر انسانی بسازن بعد رژیم ایران بیاد راحت این یه سوال ساده است توضیح بدم. بحث دیگه‌ای که حالا مطرح میشه اینجا دروغوی رژیمه. یعنی ما خودمون واقعا آرزو می‌کردیم که یک به اصطلاح مشکل فنی باشه، ولی همونطور که دیدید سه روز دروغ گفتن و بعد گفتن سپاه، و حالا که مشخص بود از اول میدونسته کتمان میکرد، دولت هم که ابتدا میگفتش که نه ما در جریان نبودیم، و حالا فکر میکنم با این مکالمه که بین هواپیمایی آسمان و برج مراقبت بود مشخص شد که مجموعه دولت هم دروغ میگفتن. مثل سابق آقای روحانی، آقای ظریف کاری جز تطهیر چهره زشت خودشون و اعمال ظالمانه رژیم ندارن و باز هم دروغ گفتن. و واقعا اینو خیلی داغ ما رو بیشتر کرد، این دروغگویی، این که ما باید بشنویم ترامپ بیاد بگه که ایران هواپیما رو زده و بعد اینا مجبور بشن اعتراف کنن. واقعا این خودش خیلی داغ ما رو بیشتر کرد. نکته بعدی، خب اینا شما همونطور که میدونید تمامی نیروهای نظامی سپاه زیر مجموعه رهبر هستن. خب شما زیر مجموعت اومده یه قتلی رو انجام داده که حالا هنوز معلوم نیست آمدانه بوده یا غیر آمدانه. اولین کاری که شما باید بیای بکنی واقعا خیلی ساده است و همه انتظار داشتن، یا عذرخواهیه. ولی ایشون دوباره باز سعی کردن دوگانه سازی کنن، اومدن قضیه قاسم سلیمانی رو مطرح کردن که باز یه مقدار بین مردم تفرقه بندازن، کاری که همیشه میکنن، مذهبی علیه غیر مذهبی، محجبه علیه غیر محجبه، این دوگانه سازی ها رو انجام بدن که بتونن حکومت کنن. دوباره سعی کردن این کار رو انجام بدن و وقیحانه عذرخواهی نکردن. این هم باز داغ خانواده ها رو بیشتر کرد. نکته بعدی، اینا سعی کردن در واقع مراسم رو کنترل کنن، اجازه هیچ گونه اعتراضی رو ندن. و حالا در مورد کیس خود منم که قبلا توضیح دادم فشار بسیار زیاد بود. اگر لطفاً به ما بگین آقای سلیمانی که دقیقاً چه اتفاقی افتاد. شما به هر حال وارد ایران شدید، با خبر شدید که همسرتون رو از دست دادید، اولین برخوردها، اولین توضیحات، توصیفات چی بود به شما؟
ببین خب ما ابتدا که وارد شدیم درگیر بحث شناسایی بودیم که اون حدود 5 روز طول کشید. چهارشنبه این فاجعه رخ داد، ما دوشنبه جنازه رو تحویل گرفتیم و بعد هم درگیر مراسم تشییع و ترحیم بودیم. خب اینا از همون ابتدا می‌خواستن همه چی رو مصادره کنن، فشار آوردن و ما هم واقعا اولویتمون اول این بود که هر چه سریع‌تر تشییع رو انجام بدیم، دنبال ایجاد تنش نبودیم. منتها خب میگم اینا در واقع اون ماشینی که پیکر همسرمون در واقع حمل می‌کرد عکسای رهبر رو کنارش گذاشته بودن یا شهادتت مبارک بادو گذاشته بودن. ما باز تحمل کردیم که هر چه سریع‌تر تشییع انجام بشه. منتها چیزی که واقعا دیگه خیلی منو اذیت کرد این بود که در روز بعد از تشییع مراسم ترحیم اینا اومدن فرمانده سپاه در واقع استان، نماینده رهبر تو استان، اینا به عنوان صاحب عزا اومدن در واقع اون جلوی مسجد وایسادن که اونجا من حالا باهاشون یه سری برخورد داشتم و با امام جمعه نماینده رهبر در استان. و روز بعدش بلافاصله حالا اینا از اداره اطلاعات زنجان به من تماس گرفتن که حالا من بلافاصله زنجان رو ترک کردم، بعد از اداره اطلاعات تهران تماس گرفتن، پیام‌های مستقیم غیر مستقیم دادن که شما چرا در واقع انتقاد کردی و بعد بیای پاسخگو باشی. حالا مشکلشون از کدوم انتقاد شما بود؟ مشکلشون چی بود؟ من به امام جمعه گفتم که در واقع انتقاد کردم که هم امام جمعه هم نماینده رهبر توی سپاه که شما حتی اجازه ندید ما مراسم خودمون رو داشته باشید. و حالا یه مقایسه تاریخی هم کردم با رفتاری که با ما داشتن، یه بحث خیلی ساده. و اینا روز بعدش در واقع منو فراخوندن، من زنجان ترک کردم اومدم تهران که حالا یه موقع جو آروم‌تر بشه، دیدم که تهران هم باز منو فراخوندن. حالا انتظار داشتم من برم در واقع احتمالاً اداره اطلاعات تعهدی بدم و عذرخواهی کنم که من واقعا آدمی نبودم این کارو بکنم، به خاطر همین بلافاصله ایران رو مجبور شدم زود ترک کنم علی‌رغم میل باطنیم. و میگم اینا در واقع میخوان همه چی رو کنترل کنن، کوچکترین اعتراضی رو در نطفه خفه کنن و واقعا نگاه ارباب رعیتیه دیگه، یعنی فرقی واقعا نمیکنه چه حالا مجموعه رهبر، مجموعه دو، اینا همشون نگاه ارباب رعیتی دارن و انتظار داشتن که ما سرمون رو بندازیم پایین. و اینو من به شخص قول میدم قرار نیست این قضیه مثل حالا جنایت‌های قبلی رژیم مسکوت بمونه، به فراموشی سپرده بشه، مثل قضیه آبان که تعداد زیادی از مردم رو به راحتی تو خیابونا کشتن، یا حتی قضیه کرمان در واقع مراسم قاسم سلیمانی تعداد زیادی به خاطر بیکفایتی اینا کشته شدن. قرار نیست این قضیه به فراموشی سپرده بشه. ما شکایت میکنیم و شکایت هم ثبت شده و قطع به یقین. ببینید ما همه ما خانواده مردم ایران واقعا زخم عمیقی بهمون وارد شد، ولی شما مطمئن باشید اون کسی که بیشترین ضرر رو خواهد کرد خود حکومت ایرانی که در واقع اون تهمانده اعتبارش هم خرج کرد و واقعا دیگه هیچ حرفی از این رژیم چه در داخل ایران چه خارج از ایران هیچ مقبولیتی نداره. آقای سلیمانی، توضیحات حکومت برای شما چقدر قانع کننده است؟ میپذیرید که این یک خطای انسانی بوده؟ ما ابتدا گفتیم که امیدواریم مشکل فنی بوده باشه، الان هم میگیم که امیدواریم که خطای انسانی بوده باشه، ولی رفتاری که رژیم ایران نشون میده رفتار کسی نیست که خطای انسانی انجام داده باشه. شما اگر خطای انسانی انجام داده باشید، حالا همونطور که کارشناستون هم گفت، خب جعبه‌سیار رو که تکنولوژیشو ندارید، خیلی ساده جعبه‌سیار رو شما باید تحویل بدید. این که جعبه‌سیار رو تحویل نمیدید و الان هم حالا بعد از اون پخش مکالمه هواپیمای آسمان با برج مراقبت میگید دیگه ما با اوکراین هم همکاری نمیکنید، این هر آدم عاقلی رو به این سمت میبره که این چیزی فراتر از خطای انسانی بوده باشه. بنابراین الان فکر میکنم رژیم ایران باید تصمیم بگیره، باید ثابت کنه که این عمدی نبوده. یعنی این رفتاری که رژیم ایران نشون میده، ما و همه خانواده فرضمون اینه که الان عمدیه. حالا رژیم میتونه تصمیم بگیره که ثابت کنه این عمدی نبوده، ما هم خوشحال میشیم اگه ثابت کنه عمدی نبوده و خطای انسانی بوده باشه. منتها واقعا از چنین ساختاری من بعید میدونم، یعنی اتفاقی بیفته اینا حاضر به پاسخگویی باشن یا همکاری باشن. و ما هم حالا شکایت خودمون رو ثبت کردیم با کمک وکلای حالا موجود در کانادا و احتمالا حالا شکایت های دیگه در دادگاه دیگه هم ثبت میشه.
منتظریم ببینیم چه پاسخی میدن. چقدر امیدوارید که تلاش هاتون و شکایتتون منجر به موفقیت شما بشه و بتونید شاهد دادخواهی در داخل جمهوری اسلامی باشید؟ ببینید، در داخل جمهوری اسلامی که واقعا بعید میدونیم با وجود چنین ساختاری، یعنی واقعا حالا بحث شخصی نیست که ما بگیم آقای خامنه‌ای، آقای روحانی، این ساختار مریض و معیوبیه. شاید حالا خود ما هم بودیم از اینا بدتر عمل میکردیم. این ساختار معیوبه، لذا داخل کشور که واقعا امیدی نداریم. ما بیرون کشور پیگیری میکنیم و قطع به یقین اجازه نمیدیم که این جنایت به این سادگی ها به فراموشی سپرده باشه و آنچه که میتوانیم میذاریم و هیچ ترسی هم نداریم. امیدواریم که به نتیجه برسیم. متشکرم. جواد سلیمانی، همسر الناز نبیعی، از قربانیان هواپیمای سرنگون شده اوکراینی، براتون تسلیت میگم. دوباره بهتون آقای سلیمانی. رای گیری درون حزبی در ایالت آیووا قرار بود به غیر از دو سه نامزدی که بیشترین رای را آوردند سبب کنارگیری دیگر نامزدهای حزب دموکرات برای ریاست جمهوری شود، اما در میان بهت و حیرت رسانه‌های آمریکا، مدیران حزب نتایج رای 10,000 شرکت کننده را منتشر نکردند و گفتند به خاطر بعضی به هم ریختگی‌ها و مشکلات فنی نتایج را امروز اعلام می‌کنند. بهمن کلباسی از آیووا گزارش می‌دهد. انتخابات بدون نتیجه. پس از یک سال تبلیغات، چندین مناظره و میلیون‌ها دلار هزینه از سوی کاندیداهای دموکرات، خبری از نتایج آرا نیست. مسئولان این حزب در ایالت آیووا میگویند چند اشکال فنی و تفاوت در بعضی آرای حوزه‌ها سبب این وضعیت بی سابقه شده و آنها امیدوارند نتایج رأی 10,000 عضو حزب که در گرد همایی‌های حزبی با قوانین پیچیده آن شرکت کردند را تا پایان امروز سه‌شنبه اعلام کنند. گرد همایی‌هایی که هر 4 سال برگزار می‌شود و امسال برای شرکت کنندگان در آن به خاطر تعدد رقبا از سال‌های قبل هم پرچالش‌تر بود. به این صورت هستش که تمام کاندیداها برای خودشون جایگاه‌هایی دارن، هر گوشه یک کاندیدایی، طرفدارای یک کاندیدایی نشستن. برای مثال برنی این سمت و کاندیداهای دیگه، حالا شما می‌بینید تمام علامت‌هاشون هست. آقای بایدن اونجا، خانم وارن اون پشت، درسته. و یه سری از افرادم هستن که این سمت نشستن و اینا هنوز تصمیم نهاییشون رو نگرفتن. یعنی که تا این لحظه هم نمیدونن به کی میخوان رأی بدن. نه، اونا یه چند گزینه تو ذهنشون دارن ولی هنوز مجاب خودشون قانع نشدن که کدومو میخوان داشته باشن. حالا میان اینجا میشینن و نماینده کاندیداها میاد یه توضیحاتی میده برای همه مردم و میگن چرا کاندیدای ما از همه برتر هست. و در نهایت بعد از اینکه صحبتاشونو کردن، افراد میان میشمارن کسایی که در این موقعیت ها نشستن، دستشون رو بالا میارن و میشمارنشون. و اگر این تعداد افراد کمتر از 15% باشن، به این صورت هستش که رأی اونا شمرده نمیشه. 15% کل جمعیت، یعنی یکی از کاندیدا کمتر از 15% داشته. درسته، دقیقاً همینطوره. اونجا من میبینم اون کاندیدا تام، نمیدونم چی، تام استایر فکر می‌کنم، اونا به نظر میاد گروه کوچیکی هستن. اگه تا آخر صحبت‌ها بود، تا آخری که همه افراد اومدن، همینقدر بمونن و کمتر از 15% شمرده نمیشه. بعد اونا دوباره یه گزینه دیگه دارن که فکر بکنن در مورد کاندیدای شماره دومشون که تو ذهنشون داشتن و برن انتخاب بکنن، ببینن که اونی که بیشترین افراد تمایل دارن و گزینه بعدیشون بوده، برن به اونها جوین بشن. فرصتی برای ایجاد گفتگو میان هواداران کاندیداها، حتی وقتی یکی دو نسل میانشان اختلاف سن وجود دارد. اتفاقی که داره اینجا میفته این است که نماینده یکی از کاندیداها آمده و به گروهی که به کمتر از 15% رای دهنده اینجا داره سعی میکنه قانعشون کنه که بیان بپیوندن به گروهی که نزدیک 15% و جلوی اینکه اونها رأیشون بی اثر بشه رو بگیره. در نتیجه در کل این پروسه صحنه‌ای مثل این همش در حال تکراره که طرفدارای یک کاندیدا سعی میکنن طرفدارای کاندیدای دیگر رو قانع کنن که بهشون بپیوندن. آنهایی که قانع نشدند اما رسانه‌های آمریکا و اعضای کارزارهای انتخاباتی کاندیداهای اصلی بودند که به شدت از اعلام نشدن بیدرنگ نتایج آرا و سردرگمی ناشی از آن ناراضی‌اند. 4 کاندیدای پیشتاز اما تصمیم گرفتند منتظر نمانند و هر کدام سخنرانی‌های پیروزمندانه ارائه دادند و بر رأی‌گیری بعدی که هفته دیگر در ایالت نیوهمپشایر برگزار می‌شود تمرکز کردند. شبی عجیب در تاریخ سیاسی آمریکا
که اعتبار شاخه حزب دموکرات در ایالت آیووا و روش گردهمایی‌های حزبی برای رأی‌گیری را زیر سوال برد. و البته تکلیف برنده و بازندگان آن هم هنوز در ابهام است. بهمن کلبسی، بی بی سی، آیووا. اما بهمن کلباسی خبرنگار ما از شهر دیموین ایالت ایووا با ماست. بهمن، بالاخره کی نتایج اعلام میکنند؟ مسئولان حزبی گفتن که تا دو سه ساعت دیگه قرار دست کم بخش بزرگی از این آرای شماره شده رو اعلام بکنن. مثل اینکه همش نخواهد بود، ولی 50-60 درصدش رو دست کم. معمول هست که در ایووا بعد از اینکه این تجمعهای حزبی پایان پیدا میکنه حدود ساعت 8 و 9 شب به وقت محلی، دیگه تا ساعت 10 و 11 کاملا نتایج معلومه. ولی دیشب نه تنها این اتفاق نیفتاد، بلکه تیتر روزنامه ها و تیتر رسانه های صبح روز بعد از انتخابات به جای اینکه نشان دادن برنده و بازنده باشه، در مورد این سردرگمی و به هم ریختگی بی سابقه بود و اینکه نامشخص بود که نهایتاً چه کسی دست بالا رو داشته در این انتخابات. البته ستادهای مختلف سعی کردند که بگویند اونها بر اساس آماری که خودشون دارن جلوتر هستن، مخصوصا پیت بوجاجج، شهردار یک شهر در ایالت ایندیانا که جوانترین رقیب هست، و مسنترین آقای سندرز که او هم میگه که شمارشی که به اصطلاح نمایندگانش در حوزه‌های رأی‌گیری کردن، در حوزه‌های تجمع حزبی کردن، نشون میده او جلوست، ولی هیچکدوم یعنی ها رو نمیشه بهش اعتماد کرد. شاید بازنده اصلی آقای بایدن باشه که بر اساس همه مشاهدات به نظر میاد جزء 3-4 نفر اول دست کم نیست، ولی این خودش خبر خوبی است برای او که دست کم تیتر روز بعدی نبود که آقای بایدن، معاون رئیس جمهور که انتظار میرفت دست کم جزو دو تای اول باشه، به اون رتبه نرسیده و اون مقدار رای جمع نکرده. و هر حال تمرکز رفته به ایالت نیو همشایر، ولی این اتفاقی که اینجا افتاد به تبع بسیار زیر سوال برده کل این پروسه‌ای که جمع میشن و اون جور رأی‌گیری سنتی و قدیمی که انجام میدن رو، و سوالات جدی هم مطرح کرده در مورد که چرا اساسا دیگه ایالت آیووا بعد از 50 سال باید همیشه اولین ایالت باشه با این همه اشکالی که در نوع رأی‌گیریش وجود داره. به نظر میاد که دونالد ترامپ هم استفاده کرده از این فرصت و به نوعی خودش رو برنده معرفی کرده. خیلی خوشحال آقای ترامپ، چندین بار توییت کرد، نوشت که این نشون میده که اونها حتی نمیتونن یه انتخابات، دموکرات ها حتی نمیتونن یک انتخابات درون حزبی رو درست برگزار کنن، میخوان بیان مملکت اداره کنن. و همچنین تاکیدش برای اینکه در سمت جمهوری خواه هیچ مشکلی نبوده، البته در سمت جمهوری خواه هیچ رقابتی هم نبوده، آقای ترامپ به راحتی در انتخابات درون حزبی موفق شده. و همه اینها در حالی داره اتفاق میفته که امشب آقای ترامپ سخنرانی میکنه در جلسه کنگره، سخنرانی سالانه گزارش به مردم هست که از این فرصت استفاده خواهد کرد که به این مسائل بپردازه و بگه که دموکرات ها، بازم تاکید بر این که دموکرات ها موفق نخواهند شد. ولی مسئله اصلی حالا برای اون 4 کاندیدای جلو، یعنی آقای سندرز، خانم وارن، آقای بوجاجج و آقای بایدن، این است که در نیو همشایر چه اتفاقی خواهد افتاد. ولی البته نتایجی که در 1-2 ساعت دیگه منتشر بشن به هر حال تأثیر میذاره برای اینکه کدومشون تونستن نظر رای‌دهندگان بیشتری رو اینجا در آیووا به خودشون جلب کنن. متشکرم بهمن کلباسی. در چند روز گذشته تصاویر بسیار دلخراشی از مرگ پرندگان وحشی در تالاب میانکاله منتشر شده. از حدود 10 روز پیش مرگ پرندگانی از جمله فلامینگو در این تالاب در استان مازندران آغاز شد و بعضی از منابع از مرگ بیش از 15,000 پرنده خبر دادند. دلیل مرگ این پرندگان هنوز مشخص نیست. اسماعیل کهرم، بومشناس از تهران، با ماست. آقای کهرم، رئیس سازمان دامپزشکی ایران گفته که علت مرگ این تعداد پرنده بیماری بوتولیسم. شما موافقید با این ارزیابی؟ اصلا موافق نیستم خانم. اصلا من تعجب میکنم که یه شخصیت علمی چطور میاد چنین عنوان میکنه. ملاحظه فرمید، برای اینکه ما درک بکنیم که این پرندگان چرا و چطور در میانکاله از بین رفتن، یه نگاهی به تاریخچه میانکاله و استفاده از سم اندازین کافی است. 1373
به خاطر اختلافی که بین محیطبان ها و شکارچی ها در تالاب میانکاله رخ داد، اینها مقدار زیادی سم رو وارد برکه اصلی کردن. انقدر ماهی روی آب اومد تلف شد که نتوانستن اینها رو با وسایل معمولی هم بکنن. هلیکوپتر آمد اینها رو داخل تو کرد، منتقل کرد به خاطر عفونت و بویی که اینجا کرده بود. استفاده از سم به خاطر اختلاف ها، به خاطر تصویه حساب، به خاطر انتقام، به خاطر خودنمایی و یا روکم کنی، عوض میخوام این اصطلاح رو کام برم، بسیار متداوله در میانکاله. و آقایون میدونن که مسئله بوتالیزم به این صورت نمیتونه نبچه بشه. بوتالیزم در داخل کنسرو ماهی، مثلا ماهی تون و غیره، اگر مصرف نشه این ایجاد میشه، نه در این حدی که شما دارید الان نشون میدید که مثلا چنگرها به چه تعداد هستن آبوسه، و بعد میگویند که اینها رفتن ریشه گیاهان پوسیده رو، اون قسمتی در گلوگاه که اینها از بین رفتن عمر آب زیاده. فلامینگو و پلیکان اصلا پرندگان قرلاس نیستن. این پرندهی که شما الان دارید نشون میدید اون قرلاس نیست. کل سبز که نشون میدید الان اون قرلاس نیستن که برن در عمر آب و بعد اون عامل بوتولیزم رو بخورن. نشه، اینها رو سم کشته و الان مقامات میدونن. منتها ما در مملکتی زندگی میکنیم که لاپوشانی مود روزه. ما هنوز نمیدونیم چند نفر در تظاهرات آبان از بین رفتن. ما هنوز نمیدونیم این هواپیما چطور سقوط کرد. ما هنوز نمیدونیم که چه سمی مصرف شده به طرف چه کسی. این رو مطمئن باشید که به زودی کشف خواهد شد که بوتولیزم هیچ گونه رابطه ای به این مسئله نداره، بلکه سم ریختن به خاطر اختلاف دو دسته، دو گروه، دو نفر. آقای کلهر، مقامات استان میگن که تلفات پرندگان متوقف شده. چقدر میشه پذیرفت چنین ادعایی رو؟ بنده این هم قبول ندارم. ببینید، سه روز قبل یه عده متشکل از مقامات محیط زیست و نیز دامپزشکی و استادان دانشگاه و مقامات مختلف، اینها رفتن برای بازدید در برخی از مناطق مانند گلوگاه که میزان کشت کشتار زیادی و تعداد بیشماری پرنده بیمار رو اینها پیدا کردن. چند تا اینها رو گرفتن ببرن آزمایشگاه، در راه اینها مردن. رفتن بنده به میانکاله برای سالها ایجاد شده. من دوستانی دارم که من خبرها رو هر دقیقه میدم. اینطور نیست و همینطور تعداد تلفات داره بمیره به خاطر اینکه سمی که اینها مصرف کردن برای کشتن پرنده ها و انتقام گرفتن، این سم بمانه و در منطقه آنقدر میمونه تا بالاخره تجزیه بشه بعد از مدت زیادی. بنابراین اثر مسموم کنندش رو داره و هنوز ما داریم تلفات رو میبینیم که من شنیدم از 13,000 بال پرنده تا به حال گذشته. خونه تعداد 15,000 تلفات رقم بالایی، فکر میکنید که چرا مقام ها اطلاع رسانی نکردند؟ اساسا کم شنیدیم راجع به چنین تلفاتی. منظور فرمید خانم، میز برخی ها به این مسئله بستگی داره، صندلی برخی ها، مقام برخی ها، اینها میدونن چه خبره. ملاحظه کنید در اونجا مسئله چنان هست که مثلا اگر شکارچی ها از یک محیطبانی دلخوری داشته باشن، اینها میرن پیش مدیر کل. این مسئله اتفاق افتاده خانم، بنده آگاه هم، میرن پیش مدیر کل میگن آقا یا اینو عوضش کن یا ما سم میریزیم. و یا اگر دو نفری که استاف به پرورش ماهی دارن با هم اختلافشون پیش بیاد، اینها میرن همدیگر رو تهدید میکنن و سم میریزن. سم ریختن یک
عامل بسیار بسیار معمول هست. اگر شما تشریف ببرید در منطقه و کسانی که در منطقه زندگی میکنن، اگر از اونها نظر خواهی بکنید، یک کلمه متفقا از دهانشون در میاد و اون کلمه سم هست متاسفانه. متشکرم. اسماعیل کهرم، بومشناس با ما. اما میانکاله، پیش از آنکه نامش با مرگ پرندگان مترادف شود، خانه ای عمد برای این مهاجران بود و آشیانه ای با زیبایی های فراوان. برنامه امشب رو با تصاویری از گذشته میانکاله به پایان میبریم. فعلا چپ خوش. چشم ده می دار شاید نما یوی بیور بابان جان ای ای دو دو بی دو مود این کار چی بونه یور بونو بابان جان ای ام سول زمستون بهار کی بونه یور بونو